بله سلام شاگردای عزیز، خدا کنه روز خوب شروع کرده باشین، که هوای گرم خوب باشین. شروع میکنیم. باز به درس سیویده میخواد. جمله اول ما است هور اردت، چطور است این؟ مقصدش چطور استی تو. در جواب شما گفته میتونین det är bra، این است خوب. اما قسم که دین روز خواندیم اگه یادتان باشه میتونین که بگوین det är bra، det är inte så bra، det är dåligt. دین روز این جمله را خواندیم. هر کسی که میبینین یا پرسان میکنه از شما هور اردت، یا هم ازتان پرسان میکنه هور مردو، و جوابش یا گفته میتونین jag mår bra یا هم det är bra. خب det دوم میریم. vilket väder är det idag؟ کدام هوا است این امروز؟ کدام هوا است این امروز؟ هوا چه قسم است؟ solen skiner، آفتاب می درخشد. det är fint väder، هوا است مقبول. det regnar inte و بارانم نمی بارد. det är varmt و هوا است گرم. خب امروز میریم تاریخ یک دفعه میبینیم که امروز تاریخ چند است. امروز تاریخ است، امروز روز است چهارشنبه، اونسته، تاریخ 12 آگوستی 2020. ماه قبلی بود یولی و ماهی که میایه از سپتامبر. خب اونسته 12 augusti 2020. Nästa månad är september. خب میریم میبینیم که هفته کدام هفته است؟ هفته است 33. vecka 33. یک هفته 7 روز داره. måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag از روزهای رسمی. lördag, söndag از روزهای رخصتی. ها میریم یک دانه پاورپوینت هم داریم، ولی پیش از اینکه با پاورپوینت بریم، قبل از اینکه با پاورپوینت بریم، یک گپ بسیار مهم و ضروری را که باید براتون بگویم. ای است که شما را لیسا در لکشن خود میگه که هیچ ونسکه را برای خود دانلود کنین و در اونجا برین درباره مریضی ها گپ میزنن، او را به حساب تکرار کنین. درست است؟ ها این پاورپوینت ما از مریضی ها شروع میشه که اینجا میبینیم یک دختر است، میتونیم بگیم هون هار فبر، او دختر داره تب. Han har feber، تب داره. Hon är allergisk، او آلرژی داره یا حساسیت داره. Han är förkyld، او مرد است ریزش. میریم میبینیم دیگه چیز. Han kräks، دلبدی. یا هم چی داره؟ الرژی داره. امرای سبزه و یگان بوده و چیزا. سرچرخی چی میگه؟ ایر سرچرخی.
سرادم که دور میخورن. دلبدی. دلبدی رو چی میگه؟ دلبدی رو میگه کرکس. و اینجا خون رفتن بلودر. Han blöder i näsan. او خونریزی دارد در بینی خود. یه هم فکر کنم سرچرخی داره. Hon är yr. من نمیفهمم چی است. این تصویر مثلا دیده نتونستم، خب این هم شاید خونریزی باشه یا هم کدام چیز دیگه. از این تیر میریم سر درسای خود. چیزی که بسیار ضرور است براتون گفتم که شما باید چی کنین؟ هیسونسکه را به خود انستال کنین و اینمی تکلیفا و مریضی ها را باید یاد داشته باشین که سرچرخی، دلبدی، تب یا را چی میگن. امروز از onsdag 12 augusti. Lyssna och läs. میگه بشنوین و بخوانین. QR کد داره اینجا. Anna är sjuk. Anna است مریض. Anna ligger i sängen. Anna افتاده روی تخت. Hon är sjuk. او است مریض. Hon har feber. او دارد تب. Hon har ont i huvudet. و او دارد درد در سر خود. Hon har ont i halsen. و او درد دارد در گلوی خود. Telefonen ringer. تلفن زنگ میزند. Det är Annas kompis. ای است کسی که زنگ زده او است دوست انا، ایلن. چی میگه؟ میگه هی انا، hur mår du؟ میگه سلام انا، چطور هستی؟ ایده جواب میگه هی ایلن، dålig. میگه خراب. Jag är sjuk. من هستم مریض. Jag kan inte komma till skolan. و من میگه نمیتونم بیایم به مکتب. Så synd. بسیار افسوس. Krya på dig. زود خوب شوی. Tack, vi ses. تشکر، میبینیم. I هم onsdag 12 augusti. Skriv av texten. این تکست را که در بالا خواندین، این تکست را میارین در پایین نوشته میکنین. درست است؟ و اینجا از سوالایش باید جواب بدین. svara på frågorna. جواب بدین به سوال ها. hur mår Anna؟ چی حال داره انا؟ انا چی حال داره؟ نوشته میکنین اینجا. vad gör Anna؟ انا چی میکنه؟ var är Anna؟ کجا است انا؟ از کسایی که دلتیده هستن هم اینجا کارخانگیش خلاص میشه. کسایی که هلتیده است دوام میده کارخانگی خدا. 10 هفته دیگه از اینجا شروع میشه. onsdag 12 augusti. hur mår de؟ چی حال دارن آنها؟ skriv، بنویسین. hon har feber. مثلا این تصویرش است، اینجا تشریح کرده. hon har feber. او دارد تب. hon har ont i huvudet. و دارد درد در سر خود. اینجا تصویرها رو دیده برش جمله اینجا نوشته میکنید. درست است؟ هم یک صفحه کارخانگی است. خدا کنه که کارخانگی هلتیت مقصدم است. خدا کنه فهمیده باشین. اگر بازم براتون سوال پیدا میشه شما میتونین که با ما یا با لیسا تماس بگیرین.
خدا حافظ.